در شهر ژوکوف ولایت کالوگ روسیه به شرف زاده تاجیکستان و ساکن نویه ژوکوف اسلام فیضیف که در جنگ اوکراین کشته شد در کنار راه لوحه یادگاری نصب کردند. اسلام فیضیف نبیره گنرال مرحوم تاجیک ظفر میربابایویچ فیضیف سردار سابق ستاد کل و گنجشتاب ارتش تاجیکستان و یکی از اساسگزاران ارتش کنونی جمهوری بود. در لوحه یادگاری اسلام فیضیف با لباس حربی در دست автомат عکسبرداری شده است. در لباس حربی و کلاه او حرف Z رمز حمله ارتش روسیه به اوکراین دوخته شده. در پهلوی عکس او نوشته را میبینیم: اسلام فیضیف قهرمان ما پس از مرگ با اردن مردانگی سرفراز گردانیده شد. سپاس. اسلام فیضیف همگی 24 سال داشت. او اکادمی قشونهای تانکی روسیه را ختم کرده بود ولی در ارتش خدمت نمیکرد. بعد آغاز حمله روسیه به اوکراین اسلام فیضیف را به ارتش روسیه دعوت کرده به اوکراین فرستادند. او در یک دیویزیای قشونهای تانکی خدمت میکرد و در ماه سپتامبر سال 2022 در نبردها در ولایت خارکوف کشته شد. ارتش روسیه در پی تلفات وزنین آن وقت در نهایت از ولایت خارکوف عقب نشینی کرد. در اول ماه نوامبر سال 2022 به اسلام فیضیف پس از مرگش اردن مردانگی دادند. از اول جنگ روسیه به ضد اوکراین درباره هلاکت 10 تن از زادگان تاجیکستان خبرها به دست رسیدند. قریب همه آنها از طرف روسیه می جنگیدند. از جمله تقریبا 30 تن آنها محبوسان بودند که از محبس‌های روسیه به اوکراین برده شدند.